آبرویم پست مزن تو در حضور دشمنان. طعنه یک حرف بد پیش کسان داستان شود. گر درخت عمر من با عیب تو زخم گیرد، منزل خشک و خزان در چشم او بستان شود. من ندارم طاقت حرفی که لایق نیست مرا، آدمی دورویه و دوستی که صادق نیست مرا. هرچی عیب باطن است چون آینه رویم زنی، نه مثال دشمنان در پشت بر مویم زنی. تو چی دانی که نمک شیرین تر از قندت کند، گر ندانی قدر او باطل تر از سنگت کند. آنگه باطل گردی از خدا دور می شوی، لاجرم نزد همه شرمنده و کور می شوی. ای دلا پند شنو دوست پاره قرآن بود، در قیامت نیمه جان گوشه ایمان بود. بر کس و ناکس مزن غیبت مرا با هر زبان، ور تو از من بهتری من را به حال خود بمان.